ببخشید. خب دوستان کاملا از اینجا پرت کنیم پایین. شروع کن تا من توضیح میدم. بهتون میگم میخواد کل بغداشو پایین. سلام دوستان، خسته نباشین. انشالله که حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم با 5 تا تکنیک جذاب، تکنیکایی که مربوط به گرفتن گلوه که تو دعوا فوق العاده زیاد پیش میاد. که هر کی میخواد بیاد گلوی ما رو بگیره. چند تا تکنیک امروز 5 تا تکنیک میخوایم کار کنیم. این 5 تا تکنیک رو تو کمترین فضا، یعنی من کل فضایی که من دارم دیدم و تازه میخوام این سمت هم وایسم که پشتم پرتگاهه. خب دوستان، قبل از اینکه بریم برای بحث اجرای تکنیک‌ها، من این نکته رو بگم. رو بحث تکنیک‌ها سرعت عمل از هر چیزی مهمتره و رو تکنیک‌ها باید اینقدر مسلط بشین که بتونیم تو حالت سریع این تکنیک‌ها رو اجرا کنیم. خب بریم برای تکنیک اول و تو تکنیک‌ها توضیحات بیشتری بهتون میگیم. بریم برای تکنیک اول از 5 تکنیک امروز، تکنیکایی که مربوط به گرفتن گردن. فضایی هم که داریم فضای کمیه، چون قراره واکنش سریع داشته باشیم. برای تکنیکایی که مربوط به گردن است باید واکنشمون سریع باشه، چون زمان کمی برای واکنش داریم. زمان کمی داریم، برای همین فضای کم انتخاب کردیم که اگه بخواد با قول معروف طول بکشه ما راحت شبیه به اینه که بخوایم از پرتگاه بیفتیم پایین. پس واکنشمون باید سریع باشه. حالا ما دو بار به صورت آموزشی از دو تا زاویه مختلف نشون میدیم و بعدش میگیم یه بار اجرای سریع. هر میاد گردن ما رو میگیره، گرفته. اینجا بچا اگه ما بخوایم دیر واکنش بدیم راحت حریف میتونه ما رو خفه کنه. حریف گردن ما رو گرفته، یک دست حریف رو نگه داریم، ضربه داخل کاپ حریف. بعد از اینکه ضربه داخل کاپ حریف زدیم، ضربه زیر گردن. به این صورت ضربه میزنیم و دست میاد زیر گردن حریف با یه چرخش و چرخوندن دست. اینجا واکنش نشون میدیم و حریف میتونه اینجا ضربه بزنه. خب خوب بشونیم بچه از این زاویه نگاه کنیم. همین زاویه ناگاه. حریف اومده گردن ما رو گرفته، محکم هم گرفته. اینجا یک ضربه داخل کاپ حریف، دو ضربه داخل گردن حریف. این ضربه بچه فوق العاده تاثیر داره روی اینکه دست حریف شل بشه و اینکه خود حریف اصلا جا میخوره. با این ضربه دست حریف رو نگه داشتیم، دو ضربه و سه کف دست زیر گردن حریف با فشار و چرخش مچ حریف رو کاملا پایین بریم. بریم دوستان برای تکنیک دوم. خب دوستان اومدیم با تکنیک دوم از 5 تکنیک امروز. خب گوش بدین بچه‌ها این نکته رو. ما می‌خوایم موقعی باشه که فضا کمه، مثلا دیوار قرار گرفته یا چیزی هست مثلا مانعی هست، حریف میتونه کاملمان بچسبه به اون مانع. حالا ما این دیوار رو به عنوان مانع استفاده کنیم. حریف اومده گردن من گرفته، اینجا کامل من میچسبونم به دیوار. خب اینجا میتونیم هم از دیوار استفاده کنیم هم از بدن حریف استفاده کنیم. با ترکیب این دو تا تکنیک کامل اجرا کنیم. حریف گرفته، گردن ما رو گرفته، محکم میخواد بگیره، بفرست فشار بده سمت. یک نگه داشتن دست، دو ضربه داخل دست حریف که خم شد با چرخش. بچه این قسمت گرفته میشه و با چرخش بدن پشت سر تکنیک کاملا برعکس خودش اجرا کنیم. من میتونیم ضربه بشه. خب دوستان این تکنیک خوبه؟ ببخشید. خب دوستان این توضیحات رو گوش بدیم. این تکنیک رو چون برای فضای دیوار می‌خوایم نمیشه از دو زاویه اجراش کنیم. این تکنیک رو فقط دقت کنید بچه‌ها. اون چیزی که مهم است و اون چیزی که تاکید کنید اینه که سرعت عمل داشته باشیم و درست ضربه بزنیم. ضربه‌ای که می‌خوایم به دست حریف بزنیم باید ضربه درست باشه. یه بار هم به صورت سرعتی اجراش کنیم، بریم ببینیم. خب دوستان برگشتیم با تکنیک سوم از 5 تکنیک امروز. خوب دقت کنید بچه‌ها. موقعی که حریف ما گردن ما رو گرفته، این یک بچه‌ها از زیر و از بالا دست حریف رو کامل قفل می‌کنیم یا به این صورت کامل دست حریف رو قفل می‌کنیم برای اینکه فشار رو خودمون کم کنیم. دست حریف رو قفل می‌کنیم و با چرخش بدن محکم می‌گیریم. با تق خودت الان گرفته بچه‌ها دقت کنید، من صدام بالا نمیاد. اینجا یک دست حریف رو گرفتیم محکم و دو با خم شدن از زیر دست حریف رد می‌شیم. اینجا
خب دوستان عزیز لابی دقت کنید، حالی گردن ما رو گرفتن یک گفتیم محکمی ته قارت میدیم. الان بچه ها که واقعا سخته اینجا گرفتیم، یک از زیر دست رد میشیم با گردن محکم، اینجا گرفتیم، یک اینجا لفت دست نریخت. الان بچه دقت کنید اینجا کتف کاملا قفل. من میتونم کاری انجام بدم. به چرخ سمت دیگه. در شده؟ دوستان این تکنیک باید تمرین بشه و باید به صورت درست اجرا شه. این رد شدن زیر دست باید جوری باشه که بدون نقاط حساس همزمان با هم فشار بدیم. بریم یه بار اجرا صورتش هم. خب دوستان اومدیم با تکنیک چهارم از تکنیک‌های امروز. خوب دقت کنید دوستان. موقعی که حریف اومده گردن من گرفته، اینجا حریف اومده در گردن من. یه بار این حالتی که تکنیک‌های قبلی رو میتونستیم اجرا کنیم. حالا یه بار است نه. حریف میخواد بیاد سمت گردن ما، قبل از اون باید واکنش نشون بدیم. یعنی قبل از اینکه دست حریف به گردن ما برسه، از بالا واکنش نشون بدیم. دست مثلا قفل میشه و داخل دست حریف ضربه زده میشه. از عقب یه بار دیگه میاد حریف یک ضربه میزنه. دست حریف باز میشه. حالا برای ضربه که دستمون باز میشه، اما میخوایم تکنیک قفل کردن ببینیم. از همین جا که رفتیم مستقیم میایم رو دست حریف و حریف اونجا کامل کنترل میکنیم. به این صورت. حریف دیگه اینجا کاملا تحت اختیار ماست. خب دوستان گوش بدید، حالا یه موقع هم از پشت سر ما دیوار نیست دیگه. دیوار نیست. حریف اومده یک، من واکنش نشون دادم. دو، اومدم پشت دستم. این قسمت وقتی که دیواری چیزی نباشه، من اینجا مستقیم با فشار مستقیم سمت دست حریف. حریف کاملا کنترل کنم و کتف حریف فشار بدی بهش وارد میشه. دوستان بریم یه بار تکنیک سرعتیشو ببینیم. دوستان بریم برای تکنیک آخر و تکنیک پنجم از مجموعه تکنیک‌های امروز. تقریبا داره شبم میشه. حتما حمایت کنین، لایک کنید، ساب کنین و برای دوستانتون که عاشق نینجا یا دفاع شخصی هستن بفرستید. بازم تاکید میکنم اجرای این تکنیک ها وابسته به میزان تمرین شماست. اینو خوب دقت کنید. خب دوستان گوش بدین، حریف میاد سمت گردن ما. مثل قبلی این بار میخوایم دفاع کنیم، یعنی قبل از اینکه بخواد دستش به گردن ما برسه ما دستش دفاع کنیم. یک، رو دست حریف ضربه میزنیم. دو، داخل دست مخالف حرکت میکنیم و سه، دست پشت گردن و ضربه داخل گردن حریف. ضربه ایزدان داخل گردن حریف ضربه زده میشه و حریف کاملا میاد پایین. خیلی ساده. از این زاویه دقت کنید بچه‌ها. حریف میاد یک، دو، داخل این دست حرکت میکنیم. سه، ضربه و چهار، فشار. اینجا دیگه بچه با اون ضربه سوم داخل گردن حریف کاملا کنترله. اما دیگه این ضربه رو به قول معروف برای تموم کردن کارش ضربه می‌زنیم. یه بار هم بریم تکنیک رو صورت سرعتی ببینیم. خب دوستان مجموع 5 تکنیک امروز تموم شد. تکنیک‌ها در صورت قابل اجرا هستن و در صورت کاربردی هستن که هم نقطه فشار رو بدونید و هم نحوه اجرا رو دقیق بدونید. تو فیلم ها چند بار فیلم رو نگاه کنید، چند بار فیلم رو دقت کنید تا نقاط فشار کاملا به دست بیاد. هر قسمتی هم که براتون ابهام داشت، هر قسمتی براتون سوال داشت، تو کامنت ها برامون بنویسید. ما سعی می‌کنیم توی ویدیوی جداگونه حتما اون فیلمو به فیلم درش بیاریم و در واقع تکنیک رو کامل به صورت دقیق براتون اجرا کنیم. دوستان سوال داشتین، هر چیزی بود برامون تو کامنت ها بفرستین. حتی اگر دیدین زاویه فیلم برداری خوب نیست یا به قول معروف فیلمی گرفتیم زاویه‌اش بده، حتما باز بهمون بگین تا ما بتونیم از زوایای دیگه بگیریم تا این کار رو بدون هیچ ابهامی در اختیار شما قرار بدیم. دوستان بازم تاکید میکنم حمایت کنید. تا این بنده خدا اینقدر کتک میخوره واقعا حمایت کنید. دوستان تکنیک‌های امروز تمومه. اگر سوالی داشتین ازم بپرسید. موفق و پیروز باشید.